سلام و عرض ادب خدمتان. امید که خوب و صحتمند باشین. شما را خوش آمدید میگم. آیا میدانید در زبان دری و زبان پشتو چند دانه حروف الفبا داریم و تفاوت میان حروف الفبای زبان دری و پشتو در چی هست؟ و یا هم ارتباط حروف الفبای پشتو و حروف الفبای دری با حروف الفبای عربی در چی هست؟ اگر جواب شما نخیر هست، پس این ویدیو برای شما هست. شنوندگان و بینندگان محترم، در زبان دری به تعداد 32 حرف الفبا داریم که از این میان حرف الف به دو شکل نوشته میشه، یعنی ساده الف و به شکل مدار که الف مد هست. اما این تفاوت بالای تعداد تاثیر ندارد. حالا در قسمت زبان عربی، از میان 32 حرف زبان دری 28 آن با زبان عربی مشترک هست، یعنی تلفظ و صدای آن در هر دو زبان یکی هست. تنها میمانند 4 حرف. این 4 حرف مخصوص زبان دری می باشد که در زبان عربی نمی باشد. آنها کدام ها اند؟ چنانچه شما در جدول می بینید با رنگ سرخ نشانی شدن. عبارت هست پ، چ، ژ و حرف گاف می باشد. حالا بیایم در قسمت زبان پشتو. در زبان پشتو به تعداد 44 حرف الفبا داریم. از میان این 44 حرف الفبا 32 دانه آن با زبان دری مشترک هست، 28 دانه آن با زبان عربی مشترک هست و میماند به تعداد 12 حرف الفبا که این تعداد 12 حرف تنها در زبان پشتو می باشد. و چنانچه باز هم شما در جدول می بینید این حروف به رنگ سبز نشانی شده است. این حروف کدام ها هستند؟ این حروف عبارت از ت، س، ز، دال، ر، گ، خ، رون یا نون و 4 دانه یا می باشد که تلفظ های جداگانه دارد. اگر شما علاقه‌مند هستین که این حروف به شکل مفصل و درباره هر کدامش بیشتر بدانید، پس لطف نموده صفحه یوتیوب و یا صفحه فیسبوک ما را دنبال کنید. در آنجا میتونید در مورد حرف به شکل مفصل ویدیوها را دریافت کنید. تشکر میکنم از توجهتان. وقت خوب و خوش بردن تمنا دارم.